اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. لا اقسم بیوم القیامه. به روز قیامت سوگند میخورم. ولا اقسم بالنفس اللوامه. و به نفس ملامتگر سوگند میخورم. ایحسب الانسان ان لن نجمع عظامه. آیا انسان میپندارد که پس از مرگ هرگز استخوانهایش را جمع نخواهیم کرد؟ بلا قادرین علی ان نسوی بنانه. آری، ما قادریم که حتی خطوط سر انگشتانش را یکسان و مرتب کنیم. بل یرید الانسان لیفجر امامه. بلکه انسان میخواهد که آزادانه و بدون ترس از آخرت در گناه و بدکاری مداومت داشته باشد. یسأل ایان یوم القیامه. از این رو میپرسد روز قیامت کی خواهد بود. فاذا برق البصر. پس هنگامی که چشم خیره شود و خسف القمر. و ماه تیره و بینور گردد. و جمع الشمس والقمر. و خورشید و ماه یک جا جمع کرده شود. یقول الانسان یومئذ این المفر. آن روز انسان میگوید راه گریز کجاست؟ کلا لا وزر. هرگز هیچ گریزگاهی وجود ندارد. الی ربک یومئذ المستقر. آن روز قرارگاه نهایی به سوی پروردگار توست. ینبأ الانسان یومئذ بما قدم و اخر. در آن روز انسان را از آنچه پیش یا پس فرستاده است خبر داده می شود. بل الانسان علی نفسه بصیره. بلکه انسان به خوبی بر خویشتن آگاه است. ولو القى معاذیره. اگرچه در دفاع از خود عذرهایش را در میان آورد. لا تحرک به لسانک لتعجل به. ای پیامبر، هنگام نزول قرآن زبانت را برای تکرار و خواندن آن شتاب زده حرکت مده. این علینا جمعه و قرآنه. مسلما جمع آوری و خواندن آن بر عهده ماست. فاذا قرأناه فاتبع قرآنه. پس هرگاه توسط جبرئیل آن را بر تو خواندیم، خواندن او را پیروی کن. ثم ان علینا بیانه. سپس بیان کردنش بر عهده ماست. کلا بل تحبون العاجله. هرگز چنین نیست که شما مشرکان میپندارید، بلکه شما دنیای زودگذر را دوست دارید. و تذرون الاخره. و آخرت را رها میکنید. وجوه یومئذ ناظره. آن روز چهره‌هایی تازه و شاداب است. الی ربها ناظره. به سوی پروردگارش مینگرد. و وجوه یومئذ باسره. و در آن روز چهره‌هایی عبوس و در هم کشیده است. تظن ان یفعل بها فاقره. یقین دارد که آسیبی کمر شکن به او میرسد. کلا اذا بلغت التراقی. آری، چون جان به گلوگاهش برسد. و قیل من راق. و گفته شود چه کسی است که افسون بخواند. و ظن انه الفراق. و یقین کند که زمان جدایی از دنیاست.
والتفت الساق بالساق و ساقهای پایش به هم بپیچد. إلى ربك يومئذ المساق در آن روز راندن و مسیر همه به سوی پروردگارت خواهد بود. فلا صدق ولا صلى پس او نه تصدیق کرده است و نه نماز گزارده است، ولكن كذب وتولى بلکه قرآن را تکذیب کرد و از ایمان روی گرداند. ثم ذهب إلى أهله يتمطى سپس خرامان به سوی خانواده اش بازگشت. أولى لك فأولى وای بر تو، پس وای بر تو. ثم أولى لك فأولى باز هم وای بر تو، پس وای بر تو. أيحسب الإنسان أن يترك سدى آیا انسان گمان می کند که بی هدف و بدون حساب و جزا به خود رها می شود؟ ألم يك نطفة من مني يمنى آیا او نطفه ای از منی که در رحم ریخته می شود نبود؟ ثم كان علقة فخلق فسوى آنگاه به صورت خون بسته درآمد، پس الله او را آفرید و درست و استوار ساخت. فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى پس از او دو زوج نر و ماده پدید آورد. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى آیا چنین آفریدگاری قادر نیست که مردگان را دوباره زنده کند؟